خب دوستان، آوردمتون کنار آب دانتون تورنتو، یکی از قشنگترین مناطق، خصوصی ترین و اصلا کاملا متفاوت اینجا. دور تا دور خیابون سنگ فرش. شرکت ترایدال اینجا کولاک کرده. خواهم یکی از منحصر به فردترین معماری های شرکت ترایدال رو بهتون نشون بدم. اینجا 155 مرچنت ورفه کنار آب. دیگه از این قشنگتر ما منطقه طراحی نداریم. مثلا یه شاهکاریه، مثلا یه چیز عجیب غریبیه. البته قیمتش هم خاصه. این در واقع ساختمان 125، اونم که به سمت خیابون بود 155. در کنارش هم این قسمت وسطی هم قرار ساخته بشه توسط شرکت ترایدال و ساختمان‌های اطرافش هم اگه ملاحظه بکنید اصلا منطقه خیلی خوبیه به اسم آکوالا. ببینید منطقه اصلا فرق داره. دور تا دور کمپانی و کاندوهای خاصی اینجا هست که همشون نزدیک وادرفرانت هستن و این هم آکواویستا هم قراره همینجا ساخته بشه توسط شرکت ترایدال. این هم در واقع آکوابلاس بیساید که اینا توسط شرکت ترایدال قرار ساخته بشه توی منطقه مرچنت ورف. مرچنت ورف چند تا ساختمان مختلف داره، 33 35 118، اما این شاهکار 125 و اون یکی 155 که واقعا آدم لذت میبره. زندگانی حیات در اینجا یه چیز خاصیه و آکوالانا کلن این منطقه رو گرفته.